اشکای داداش اشکای داداش چیکار میکنی؟ اینم بازی های آشکال منه. میبینین اشکای داداش ماشاءالله مسخره بازی های مسخره هم داریم. تو درخواستتون بعضیا واقعا به شدت گیر افتادن که چطوری یه وی پی ان خیلی خوب داشته باشه. واقعا یه موضوع که این دور بالا فعلا بعضی هم که نتونستن وی پی ان خوب پیدا کنن. امروز برای دانلود وی پی ان لاین وی پی ان اومدیم که اگه وی پی ان ندارین یا وی پی ان ضعیفی هم دارین، حداقل اگه بتونه گوگل پلی بکشه، به مرحله ای که به گوگل پلی برای دانلود برنامه لاین وی پی ان میریم، با استفاده از وی پی اینی که میتواند گوگل پلی تون رو بالا بیاره، تو اون مرحله میبینیم. حالا برای شروع کار باید شما اول برین خب بزنید مرورگرتون رو بیاره. خب من یه لحظه اینجا استوب میکنم، چیزی که می نویسم و بنویسم. بله اشکایی داداش، باید تایپ کنیم که باید نت وی پی ان رو تایپ کنیم، بعدش بزنیم بیاره. از سایت خود نت وی پی ان برین. خب و این لینک رو من براتون دورش خط میکشم، دانلود فور اندروید، یعنی برای اندروید، لینک اندروید مستقیم. باره اینو بزنیم. من چون از قبلم داشتم دیگه دوباره نمیزنم. بزنیم. موقعی که آورد و خودتونم میدونین که چطوری میاره، دانلودش کنین. بله من الان تازه که میریم من دارم، میرین توش یه سرور انتخاب، مثلا چرمنی میزنیم VLESS. خب من اینو رو چیز میکنم. بعد اشکایی داداش میخواستم تو آپارات بذارم که فعلا نشد، به کانال یوتیوبمون بفرستیم، یعنی بپیوندین و سابسکرایب لایک ازن اذیتتون نره. خب بریم. موقعی که وی پی ان رو روشن کردیم همونطور که میبینیم بالا اومده، بذاریم مثلا بالا نمیتونم نشون بدم. آره اون بالاست دیگه فعلا تازه که تونستیم ببینیم. خب میرین دوباره، نه این بار تو مرورگر نمیریم، میریم مستقیم تو پلی استور. بذاریم بچه‌ها مال من بیاره سه. خب میزنی ست. اینم خب خیلی قوی نیستا، میزنین لاین وی پی ان. بله تازه که میبینیم من لاین وی پی ان رو دانلود کردم و اینطوری شکل تازه هر چیزشو که خواستین داره. بله لاین وی پی ان رو دانلود میکنین که احتمالا مال شما یکی از اینا خواهد بود یا یه دونه گزینه بود. بعد دانلود میرین تو نت وی پی ان، خاموش میکنین و بعد اومدن لاین وی پی ان بذار من اینا رو پاک کنم. ببینین که من لاین وی پی ان رو دارم و بعد از آوردن لاین وی پی ان دیگه کارتون راحت. لاین وی پی ان یه فیلترشن فوق خوبه، اما یه چیزی که یادم نره بهتون بگم، لاین وی پی ان با همراه اول خیلی پاسخ نمیده. پس خیلی کامنت رو پر نکنین که مثلا چرا مال من پاسخ نداد، چون همراه اول خیلی ضعیفه. من بعد از درد همراه اول رفتم ایران سیل خریدم. تازه که هم بهتون بگم من خیلی دیگه همراه اول واقعا رد داره، مثلا 5 مگابایت بر ثانیه تازه که تونسته بگم هست، واقعا خیلی خوب میکشه. اما خب این دور برا فعلا مجاز نیست که وی پی ان برای وی پی ان دیگه مجاز نشد دیگه فعلا با همراه اول واسه به خاطر مثلا باید با ایران سیل برین، همین دیگه، برین لذتشو ببرین. من حالا یه دونه برای شما وصل میکنم این سرور. خب حالا مثلا سرورهای پایین 200 که ماشاءالله هیچ کدومشون پایین 200 نیست. حالا من بذاریم ببینم، مطمئنم 1000 و این مادره رو آره 1000 بود. یه باگی هم میخوره بالای 1000 میاره.
اون باگ دیگه فعلا قابل توصیف نیست. ای خدا بچه عشق داداشو فعلا باید دوباره برم توش. این بار تو رو خدا جان ننمی با این سرور درست بیار، ما کار داریم فعلا. بچه این دوباره بگم سابسکرایب کانال یادتون اگر فست لوکیشن ترمنی باشه کارتون راحته، میزنین روش با ایرانسل ببینین کارتون راحته. تا موقع که این پیزویت اوورد براتون نریم بیرون. اما خب خیلی دیگه سر ندارین و زود وصل نشد دیگه امیدوار نباشین، چون وصل نمیشه دیگه خیلی زوده، احتمالش کمه، خیلی زود نه، احتمالش خیلی کمه. من شما رو خیلی منتظر نکنم. بله برا من اوورد، حالا من الان نیاز ندارم. مرسی که تماشا کردید، واقعا مرسی، خیلی حمایت میکنید، دمتون گرم، یه دونه عشقید. و اگر حمایت یادتون نره انرژی که زیادتر باشه، فعلا من الان لپتاپم دارم، لپتاپ گیمینگ، اگه انرژی زیادتر شد میریم سراغ لپتاپ چیزای دیگه. پس حمایت یادتون نره. اینم بود از این ویدیو، عشقای داشت تا ویدیوهای بعدی، فعلا.